سلام، امیدوارم از هر جایی که این ویدیو رو تماشا میکنید حالتون خوب باشه. مخاطب این ویدیو همه افراد از نوجوانان گرفته تا کهنسالان، آقایان و خانم‌ها رو شامل میشه. اطلاعات مهم و مفیدی رو توی این ویدیو ارائه میدم که میتونه به هممون کمک بکنه تا اشتباهاتی رو که تا الان ناآگاهانه در قبال جسم و روانمون داشتیم انجام میدادیم رو اصلاح کنیم و کمک کنیم به سلامتی بیشتر و پیشگیری از خیلی از بیماری ها. اولش با یه سوال شروع میکنم. آیا فکر میکنید نور خورشید ویتامین دی داره؟ سوال بعد، آیا فکر میکنید که با استفاده از ضد آفتاب و عینک آفتابی و کلاه در معرض نور خورشید قرار گرفتن به سلامتی جسم و روان شما کمک میکنه؟ جواب هر دو تا سوال خیره. خب پس ما ویتامین دی رو چطور برای بدنمون تأمین بکنیم؟ این که میگن نور خورشید ویتامین دی داره، چطور باید دریافتش بکنیم؟ همه اینها توی این فایل توضیح داده میشه. در دهه 90 میلادی، یعنی از سال 1990 تا سال 2000، محققین متوجه شدن که آمار رشد سرطان پوست در کشور نروژ تا 600% افزایش پیدا کرده. و وقتی که تحقیقگران متوجه شدن دلیلش اینه که مردم مدت زمان زیادی رو در مکانهای سرپوشیده میمونن و کمتر در معرض نور خورشید قرار میگیرن. اومدن با آگاهی دادن و تشویق به مردم اطلاع دادن که بیشتر در محیط‌های بیرون باشن، بیشتر در محیط‌های سرباز باشن، در معرض نور خورشید قرار بگیرن و مردم این کارو کردن. ولی بعد دیدن که باز هم نه تنها آمار رشد سرطان پوست افزایش پیدا کرد، کمتر نشد، بلکه پوکی استخوان هم افزایش پیدا کرد، کمبود ویتامین دی هم در بدن مردم بیشتر شد. و این باعث شد که اومدن ویتامین دی و خیلی از مواد معدنی یا ویتامین های دیگر رو به رایگان در اختیار مردم قرار دادن تا هر روز مصرف بکنن. از طرف دیگه در کشور استرالیا در سال 1980 یک کمپین آگاهی بخشی تشکیل دادن با تبلیغات سلیپ سلاب سلپ، به معنی استفاده از ضد آفتاب، استفاده از عینک آفتابی و استفاده از کلاه و پوشش در برابر آفتاب. و این باعث شد که مردم با ضد آفتاب و عینک آفتابی و اینها بیرون برن و بعد از چند سال متوجه شدن که آمار رشد بیماران روانی در کشور استرالیا تا 45% افزایش پیدا کرد و از طرف دیگه رشد سرطان پوست هم در بین استرالیایی ها بیشتر شد، هم بیماری روانی و هم سرطان پوست. و دیدن که هیچ کدوم از ما نتیجه نداد. در واقع نور خورشید درمان کننده سرطان پوست، نه ایجاد کننده. و ویتامین دی باعث میشه که نه تنها جلوی رشد سلول های سرطانی رو میگیره، بلکه باعث میشه که به صورت برعکس عمل کنن و به سمت بهبودی و درمان هم پیش برن. کتابی هست به اسم دید بهتر بدون عینک، نوشته دکتر ویلیام بیتس، که در وقتی که این کتاب منتشر شد در سال 1994 باعث شد که تقریبا تمام مدارک و مدارج علمیشو از دست بده، به خاطر اینکه توی این کتاب توصیه کرده بود که از راه‌های طبیعی و خوددرمانی و استفاده از طبیعت ما میتونیم دید بهتر بدون عینک داشته باشیم و یک سری تکنیک هایی هم توی کتابش ارائه داده که یکی از این تکنیک ها مربوط به نور خورشیده، مربوط به استفاده از نور خورشیده که توی این فایل براتون توضیح میدم. و خیلی از شرکت ها، پزشکان و کارخونه هایی که محصولات ضد آفتاب، عینک آفتابی و محصولات بهداشتی پوست رو تولید میکردن شکایت کردن ازش که این داره حرفای غیر علمی میزنه و باعث به خطر انداختن جون مردم میشه و همین باعث شد که دولت امریکا ممنوع کارش کرد. ولی الان کتابش رو افراد دیگه‌ای نوشتن، یعنی الگو برداری کردن از کتاب، توی آمازون هم هست. همون کاری که کشور استرالیا با خانم باربارا اونیل کرده، اون رو هم ممنوع کار کردن. توی این کتاب توضیح میده که شما میتونید با استفاده از نور خورشید دید بهتری داشته باشید، بیناییتون رو تقویت کنید و دیگه نیازی به استفاده از عینک ندارید. در واقع نور خورشید برای رشد و سلامتی انسان ضروریه
باعث تقویت سیستم ایمنی بدن، تقویت سلامت روان، پیشگیری از بیماری ها و همینطور تولید ویتامین دی در بدن میشه. حالا چطور این اتفاق میفته؟ نور خورشید که ویتامین دی نداره. وقتی که نور خورشید به پوست و به چشم ما میتابه، چون چشم ادامه مغز ماست دیگه، وصل به مغزمون، وقتی که نور خورشید به پوست و چشم میتابه، اینها پیامی رو به مغز ارسال میکنن مبنی بر اینکه نور خورشید خیلی داغه، خیلی گرمه و مغز هم پیامی رو به یک گیرنده های ریزی در روی پوست هست، به این گیرنده های ریز پوست پیام میفرسته که این گیرنده ها بسته بشن. وقتی این گیرنده ها بسته بشن دیگه پوست به راحتی نمیسوزه. یعنی بدن انقدر هوشمندانه و قدرتمند آفریده شده که خودش میتونه از خودش مراقبت بکنه اگر ما اجازه بدیم. وقتی که نور خورشید به پوست میتابه، یک نوع کلسترولی در زیر پوست هست که البته با اون کلسترولی که همه میشناسیم فرق میکنه، یه نوع دیگه کلسترول در زیر پوست که باعث میشه این کلسترول شروع بکنه به تغییر و تبدیل بشه به ویتامین دی در بدن و این روند تبدیل شدن کلسترول به ویتامین دی 2 ساعت طول میکشه. به خاطر همین وقتی که شما و مخصوصا کسانی که در کنار دریا در ساحل آفتاب میگیرن، حالا برای برنزه شدن یا برای آفتاب گرفتن برای سلامتی، اگر که شما آفتاب میگیرید تا 2 ساعت نباید دوش بگیرید، نباید توی استخر یا دریا شنا بکنید و نباید از مواد شوینده استفاده بکنید. اینها باعث میشه که اون روند تبدیل کلسترول به ویتامین دی در بدن مختل بشه و کمبود ویتامین دی داشته باشیم. چون این روند 2 ساعت طول میکشه، پس تا 2 ساعت باید به بدن استراحت بدید. ببینید پوست ما 3 تا کار انجام میده. یکی اینکه هر آنچه که روش قرار گرفته میشه به سرعت جذب میکنه و وارد خونمون میکنه. دوم اینکه پوست ما نفس میکشه، پس باید بهش اجازه نفس کشیدن بدیم. و سوم اینکه هر آنچه که روی پوست مالیده میشه، پوست به عنوان ضایعات تلقی میکنه و از خودش دفع میکنه. نور خورشید، اشعه ماورای بنفش خورشید UVB هستش که مستقیما از پوست وارد خون و سلول های ما میشه و نه تنها پوست ما رو برنزه میکنه، تیره میکنه، بلکه خاصیت درمانی داره و خیلی از بیماری های ما رو درمان میکنه. ولی وقتی که کرم ضد آفتاب مالیده میشه، جلوی ورود اشعه UVB خورشید به بدن گرفته میشه و اون تبدیل کلسترول به ویتامین دی انجام نمیشه، برای اینکه جلوی ورودش رو گرفتیم و در واقع مثل یه محافظ عمل میکنه. خانم ها و آقایانی که میرن تو سالن های زیبایی و سولار میکنن با این دستگاه ها، اونها در واقع فقط دارن پوستشون رو برنزه میکنن. نه تنها خاصیت درمانی نداره، بلکه ادامه دار اگر باشه باعث خیلی از مشکلات جسمی هم خواهد شد. پس باید از کرم ضد آفتاب و عینک آفتابی، نمیگم اصلا استفاده نکنید، ولی استفاده کردن از اینها محدود بکنیم. یه زمانهای خاصی رو در روز از اینها استفاده کنیم. از طرف دیگه وقتی که ویتامین دی در بدن ما به اندازه کافی وجود داشته باشه، باعث میشه که کلسیم هم به خوبی جذب بدن میشه، چون کلسیم برای جذب شدن به بدن نیازمند ویتامین دیه. اگر کمبود ویتامین دی داشته باشیم، به همون نسبت کمبود کلسیم هم خواهیم داشت. دیدین این مکمل های ویتامین دی و کلسیم رو با هم میفروشند، روش نوشته ویتامین دی و کلسیم، به خاطر اینکه اینا لازم و ملزوم همدیگن. یعنی حتما باید ویتامین دی به اندازه کافی باشه تا کلسیم هم بتونه به راحتی جذب بدن بشه. یعنی در واقع به ویتامین دی میگن سلاح مخفی تقویت سیستم ایمنی. و حالا کلسیم که بهش میگن پادشاه مواد معدنی، به دلیل اینکه کلسیم مثل یه اسبی میمونه که در رو باز میکنه و تمام مواد معدنی و ویتامین ها رو سوار خودش میکنه و میاره جذب بدن، سلول ها و خون میکنه. یعنی وجود کلسیم برای جذب مواد معدنی دیگه هم ضروریه. یعنی تمام اینها لازم و ملزوم هم دیگه. ویتامین دی باید باشه تا کلسیم جذب بشه، کلسیم باید به اندازه کافی باشه تا ویتامین ها و مواد معدنی دیگه هم جذب بدن بشه.
حالا کلسیم رو از کجا میتونیم تامین کنیم؟ کلسیم رو میتونیم از سبزیجات با برگ تیره مثل اسفناج، مثل کیل، مثل برگ چغندر. سبزیجاتی که برگ تیره دارن کلسیم بیشتری دارن، میتونید از اونها دریافت بکنید. برای ویتامین دی چی کار بکنیم که بتونیم ویتامین دی کافی داشته باشیم؟ چون الان اکثر مردم کمبود ویتامین دی دارن به خاطر استفاده از ضد آفتاب ها و به خاطر استفاده از عینک آفتابی، کلاه و کاور. طوری که الان توی چین، حالا نمیدونم تصاویرش رو دیدین یا نه، ولی اولا چینی‌ها که خیلی ترسوان در برابر نور خورشید و بارون و اینها. بارون که میشه کلا همشون میرن تو مکانهای سرپوشیده و هیچ کسی توی خیابون نیست، به سرعت فرار میکنن. برای نور خورشید هم یه پوشش هایی درست کردن مثل مقنعه های ماسک، مقنعه هایی که میپوشیم که کلاه داره و ماسک داره، کامل روی کتف و دستا رو میپوشونه و عینک داره، یعنی صورت و سر و کتف و همه پوشیده میشه. یعنی از مقنعه های ما خیلی پوشیده تر و کامل تره برای اینکه جلوی ورود نور خورشید رو بگیرن. و کشورهای دیگه هم همه دارن از ضد آفتاب و عینک آفتابی و کلاه استفاده میکنن که همه اینها از روی ناآگاهی ضربه های بزرگی به سلامتی بشر زده، به سلامتی ما آدم زده. و ویتامین دی رو از طریق مکمل ها، ویتامین دی، کلسیم و همه مواد معدنی دیگر رو از طریق مکمل ها نمیتونیم تامین بکنیم. چون شما اگر بخواید مکمل کلسیم بخورید یه مقدار خیلی کمی جذب بدنتون میشه، مقدار بیشتریش دفع میشه و یه مقدارش هم توی کلیه ها و کیسه صفرا ته‌نشین میشه و باعث ایجاد سنگ کلیه و سنگ کیسه صفرا میشه. ویتامین دی هم که شما هر چقدر مکملش رو بخورید، هر چقدر از داروها و تزریق‌های ویتامین دی استفاده کنید، باز هم ویتامین دی بدن شما کامل و به اندازه کافی نخواهد بود. تنها راهش در معرض نور خورشید قرار گرفتن بدون ضد آفتاب، بدون عینک آفتابی و بدون کلاه. راهکارش هم اینجوریه که راهکارش توصیه دکتر ویلیام بیتس و همینطور خانم باربارا اونیله که شما باید به مدت 1 ربع به طور مستقیم بدون هیچ پوشش و کاوری در معرض مستقیم نور خورشید قرار بگیرید. حالا هر جایی که میتونید، حالا کنار دریا که خب بهتر، ولی اگر داخل شهرم هستید دسترسی دارید. در معرض مستقیم نور خورشید فقط به مدت 1 ربع، یعنی ساعت میگیرید، 1 ربع در معرض نور خورشید قرار میگیرید به طور مستقیم با چشمان بسته و سر 1 ربع شما میرید زیر سایه، حالا زیر سایه یا مکانهای سرپوشیده که دور از آفتاب باشه. اگر میخواید پوستتون برنزه بشه، خب باید این راهکار رو 2 بار 3 بار دیگه انجام بدید و هر روز انجام بدید. این باعث میشه که برنزه هم بشید، ولی بیشتر از 1 ربع نباید در معرض نور خورشید قرار بگیرید، به خاطر اینکه ضد آفتاب اینا هم نمیزنید، باعث میشه پوستتون بسوزه. کسانی که پوست تیره دارن باید دفعات بیشتری در معرض نور خورشید قرار بگیرن و کسانی که پوستشون سیاهه و خیلی تیره هستش، اینها 10 برابر بیشتر از افراد سفید پوست نیاز دارن که در معرض نور خورشید باشن تا ویتامین دی بیشتری تو بدنشون تولید بشه. شما میتونید این کار رو هر روز انجام بدید یا میتونید فقط آخر هفته ها انجام بدید. وقتی که این 1 ربع رو در معرض نور خورشید قرار میگیرید، بعدش توضیح دادم که نباید دوش بگیرید، نباید شنا کنید، نباید از مواد شوینده استفاده کنید تا اون 2 ساعت روند تبدیل کلسترول به ویتامین دی در بدن شما انجام بشه و بدن شما بدون نیاز به هیچ مکمل و هیچ داروی دیگه‌ای به اندازه کافی ویتامین دی تولید خواهد کرد. برای پلک‌ها چطور؟ برای چشم‌ها چطور؟ برای چشم‌ها شما با پلک بسته به مدت 1 تا 2 دقیقه در معرض نور خورشید قرار بگیرید. زمانهایی که نمیخواید اون 1 ربع رو در معرض نور خورشید باشید و فقط میخواید به مدت کوتاه 1 تا 2 دقیقه نور خورشید رو دریافت کنید، با پلک های بسته، این همون تکنیکیه که دکتر ویلیام بیتس توی کتابش توضیح داده، با چشمان با پلک بسته مستقیما به خورشید نگاه کنید و 1 تا 2 دقیقه تو این حالت باشید و بعد سرتون رو بیارید پایین و پلکاتون رو باز بکنید، زمین رو نگاه کنید.
دوباره این کار رو انجام بدید. دوباره با پلک بسته به مدت 1 تا 2 دقیقه مستقیما به خورشید نگاه کنید و سرتون رو بیارید پایین، پلکاتون رو باز بکنید. این بهترین روش هاییه که توصیه کردن برای اینکه شما بتونید ویتامین دی کافی داشته باشید، بدنتون ویتامین دی کافی تولید کنه و به همون نسبتی که ویتامین دی بدنتون تولید میکنه تمام مواد معدنی و ویتامین های دیگه هم به خوبی جذب بدن، سلول ها و خون شما میشن. یعنی تمام مشکلات ویتامینی و مواد معدنی که تا الان همه آدم ها رو کره زمین دارن، دلیلش همین استفاده از ضد آفتاب و عینک آفتابی و کلاه و کاور بوده که ناآگاهانه داشتیم انجام میدادیم. امیدوارم این فایل مفید باشه واسهتون، استفاده بکنید، راهکارهاشو انجام بدید، چون راهکارهایی که من ارائه میدم راهکارهای خیلی ساده و راحتیه که همه میتونن انجام بدن، ولی خیلی مفیده برای پیشگیری از بیماری ها، درمان خیلی از بیماری ها و همینطور سلامتی پوست و چشم. امیدوارم روز و شب خوبی داشته باشید. خدا نگهدار همتون.